در سال 2025 پژوهشگران در هاوایی یک امضای ارتعاشی را در اسپولینا شناسایی کردند. الگویی از انرژی که شبیه به اثر انگشت نور است. این الگو با فرکانس اصلی اقیانوس‌های باستانی زمانی که زمین هنوز آرام و دست نخورده بود مطابقت دارد. وقتی شما این جلبک را مصرف می‌کنید، فقط مواد مغذی آن را جذب نمی‌کنید، بلکه این حافظه کهن را نیز دریافت می‌کنید. این کار مانند بازنشانی یک سیستم است. مانند این است که به سلول‌های خود یادآوری کنید که زندگی قبل از دنیای پر از استرس و شلوغ امروزی چگونه بوده است. افرادی که به طور منظم از این جلبک‌ها استفاده می‌کنند، اغلب گزارش می‌دهند که احساس می‌کنند بار سنگینی از دوششان برداشته شده. این یک کاهش وزن فیزیکی نیست، بلکه بیشتر شبیه به رها کردن خاطرات قدیمی و انرژی‌های منفی است که نسل‌هاست در DNA ما انباشته شدند. یک زن در ژاپن گفت که بیش از 6 ماه مصرف روزانه اسپیرولینا دیگر نیازی به قهوه صبحگاهی نداشت. او گفت انرژی که احساس می‌کنم شبیه به انرژی دوران کودکیم است. آرام، پایدار و واقعی، نه آن هیجان عصبی که قهوه ایجاد می‌کند. برای استفاده از آن نیازی به مصرف مقدار زیاد نیست. نصف قاشق چایخوری پودر اسپیرولینا یا یک کپسول کوچک آستاکسانتین کافی است. آن را با عجله مصرف نکنید. فقط وقتی آن را می‌خورید یا می‌نوشید، یک لحظه تأمل کنید و به این فکر کنید که در حال دریافت قدیمی‌ترین شکل زندگی روی زمین هستید. به سلول‌های خود اجازه دهید نه تنها مواد مغذی، بلکه این آرامش باستانی را نیز جذب کنند. این کار فقط یک مکمل درمانی نیست، این یک بازیابی است. بدن شما این ماده را می‌شناسد. این جلبک یکی از مصالح اولیه است که از آن ساخته شده اید. و پس از سالها تغذیه با ترس و استرسی که در غذاهای فرآوری شده نهفته است، بدن شما در نهایت دارد به خانه باز می‌گردد. پژوهشگران در هاوایی یک امضای انرژی ناشناخته در آستاکسانتین رنگدانه‌های قرمز موجود در اسپولینا شناسایی کردند که با هماهنگی عصبی بالاتر در هنگام مراقبه عمیق مرتبط است. افرادی که از آن استفاده می‌کنند فقط احساس تمرکز بیشتر نمی‌کنند، بلکه لحظاتی را تجربه می‌کنند که زمان کند می‌شود، انگار جهان فقط برای آنها توقف کرده است. یک زن در اورگان گفت یک روز صبح از خواب بیدار شد و دقیقاً می‌دانست که چگونه موتور ماشینش را تعمیر کند، با اینکه تا به حال حتی درپوش موتور را هم باز نکرده بود. مرد دیگری در خواب به زبانی صحبت می‌کرد که نمی‌شناخت، تا اینکه یک ضبط قدیمی از مادر بزرگش را پیدا کرد که به گویشی آواز می‌خواند که هیچ کس دیگر در خانواده آن را به خاطر نمی‌آورد. پلدیان‌ها آن را DNA غبار ستاره‌ای می‌نامند. باقی مانده از زمانی که تمدن آنها اقیانوس‌های زمین را در گذشته دور بارور کرد. این موضوع جادو نیست، بلکه هم ارتعاشی است. بدن شما اسپولینا را می‌شناسد، چون بخشی از شما زمانی از آن ساخته شده بودید. شما یک ابرقدرت نمی‌خورید، بلکه در حال فعال کردن یک طرح کهن هستید. نیازی به یک قاشق پر نیست. فقط نصف قاشق چایخوری که در آب مخلوط کنید، آهسته بنوشید، تماشا کنید که چطور چشمانتان واضح‌تر احساس می‌شود. چطور افکارتان مانند یک پنکه شکسته از حرکت باز می‌ایستد و چطور شروع به دیدن همزمانی‌ها می‌کنید. دیدن یک عدد خاص در همه جا. شنیدن یک آهنگ 2 بار در یک روز. یا ملاقات با غریبه‌هایی که حرفانشان مانند پاسخ به سوالات درون شماست. شما دارید باهوشتر نمی‌شوید. دارید چیزی را به خاطر می‌آورید که همیشه قرار بود بدانید. و عجیب‌ترین بخش ماجرا اینجاست که حتی لازم نیست آن را باور کنید. سلول‌های شما از قبل آن را می‌داند. شماره 4. دانه‌های شاهدانه. این دانه‌های کوچک خاکستری، سبز که روی نان تست آووکادو می‌پاشند یا در اسموتی‌های مخلوط می‌کنند، فقط یک نماد سلامتی نیستند. دانه‌های شاهدانه یک اتصال مجدد هستند، نه فقط به تغذیه، بلکه به چیزی قدیمی‌تر از کشاورزی. این دانه‌ها دارای تمام 20 اسید آمینه و اسیدهای چرب امگا هستند. اما دلیل اصلی که پلدیان‌ها آن را زبان تسلیم شدن می‌نامند
این نیست. مطالعه در کانادا نشان داد افرادی که روزانه 2 قاشق غذاخوری دانه شاهدانه خام مصرف می‌کنند، نه تنها از نظر جسمی بهتر احساس می‌کردند، بلکه شروع به رها کردن چیزهایی کردند که حتی نمی‌دانستند در خود نگه داشتند: غم، خشم و نیاز به کنترل. یک مرد در ونکوور گفت که دیگر هر 5 دقیقه گوشی خود را چک نمی‌کند، نه به خاطر انضباط، بلکه چون ناگهان برایش مهم نبود اگر پیامی را از دست داده باشد. یک زن در نیومکزیکو گفت که پس از خوردن آنها 20 دقیقه گریه کرد، نه از غم بلکه از روی آسودگی، گویی روحش به مدت 10 سال نفس خود را حبس کرده بود و یادآوری کرد که چگونه بازدم کند. شاهدانه به شما انرژی نمی‌دهد، به شما سکون می‌بخشد. شاهدانه به شما انرژی نمی‌دهد، به شما سکون می‌بخشد. این دانه‌ها گیرنده‌های CB2 در سیستم عصبی شما را فعال می‌کنند. همان گیرنده‌هایی که با آرامش و امنیت درونی مرتبط هستند. نکته جالب اینجاست شاهدانه در محل تقاطع خطوط انرژی زمین رشد می‌کند. فرهنگ‌های باستانی این را می‌دانستند. پلدیان‌ها می‌گویند این گیاهان مانند آنتن‌های زنده هستند که به فرکانس‌هایی وصل می‌شوند که بیشتر انسان‌ها فراموش کردند چگونه دریافت کنند. نیازی به مصرف زیاد نیست. فقط 2 قاشق غذاخوری. آنها رو روی سوپ بپاشید، در بلغور جو بریزید یا مستقیم از ظرف بخورید. اجازه دهید طعم خاکی و مغذی آنها در دهانتان حس شود. تماشا کنید چطور شانه‌هایتان بدون تلاش پایین می‌آید، چطور ذهنتان از چرخش باز می‌ایستد و چطور شروع به توجه به صدای تنفس خود می‌کنید. مردم گزارش می‌دهند که احساس می‌کنند غریبه‌ها آنها را دیدند، نه به صورت ترسناک، بلکه به روشی عمیق و آرام. گویی کسی به چشمانتان نگاه کرد و زمزمه کرده: تو را می‌شناسم. این تصادف نیست، این هم ارتعاشی است. بدن شما دانه‌های شاهدانه را حذف نمی‌کند، بلکه به خاطر می‌آورد که تعلق داشتن و مورد حمایت بودن چه حسی دارد. شماره 3. شیره افرا. شیره افرای خام و تصفیه نشده درجه B که تیره، غلیظ و پر از رسوبات است، فقط یک شیرین کننده برای پنکیک نیست. به گفته پلدیان‌ها این شیره در واقع اشک درخت است. زمانی که درخت افرا در بهار گریه می‌کند و این اشک‌ها حاوی خردی هستند که قدمتی بیش از تمدن بشری دارد. این شیره ضرب آهنگ مایع زمین است. در سال 2025 یک فیزیکدان کانادایی چیز شگفت انگیزی کشف کرد. وقتی ارتعاش شیره افرای خام و گرم نشده را اندازه می‌گیرید، دقیقاً با فرکانس 83.7 هرتز می‌تپد. این دقیقاً همان فرکانس ضرب آهنگ طبیعی زمین. این ضرب آهنگ طبیعی زمین است که به تشدید شمان معروف است. این تصادفی نیست، این هم ارتعاشی است. پلدیان‌ها آن را آوازی که زمین در زمان آرامش می‌خوانند می‌نامند. وقتی شما آن را حس می‌کنید، بدن شما فقط شیرینی را حس نمی‌کند، بلکه با این ارتعاش هماهنگ می‌شود. افرادی که عسل، شکر یا سایر شیرین کننده ها را با این شیره جایگزین می‌کنند، نه انرژی بیشتر، بلکه آرامشی عمیق‌تر و سکوتی را گزارش می‌دهند که تا مغز استخوانشان نفوذ می‌کند. یک زن در ورمونت گفت که هر صبح ناخودآگاه در حالی که قهوه درست می‌کرد یا مسواک می‌زد، شروع به زمزمه کردن می‌کرد. او آن ملودی را نمی‌شناخت، اما اطرافیانش می‌گفتند صدایش مانند صدای باد در میان درختان کاج است. مردی در مین یک روز از خواب بیدار شد و آواز مادر بزرگش را به یاد آورد که لالایی برایش می‌خواند که هرگز نشنیده بود. ملودی که بعدها رد آن را در یک آواز فراموش شده محلی پیدا کرد.